چه خدمت شما گفتم همه یاد گرفتیم و میخوایم تو این قسمت کوتاه ویر رو بگیم و خلاصه سریعا ببندیم که چون به نظر من سخت‌ترین قسمت این تیکه‌اش بود که هیچ توضیح کاملی نبود و بقیه‌اش رو میبینی. حالا شما 3 تا کانسپت باید یاد بگیرید واسه ادامه‌شو که خونده باشید. یکیش همین تو بود که فهمیدید که کجاست. قسمت 2 پلاستیک و الاستیک دفورمیشن رو کامل متوجه شدید که چرا الاستو پلاستیک، الاستیک و پلاستیک. 3 تا رژیم لوبریکنت. اینا رو شما اگه یاد بگیرید ادامهش ساده میشه. فریکشن چی بود دوستان؟ یه نیرو بود. یادتونه که مقاومت میکرد در برابر موومنت. حالا میخوایم راجع به 2 تا جسم که با هم کانتکت دارن احتمال زیاد مکانیکال کمیکال با هم کانتکت دارن. قبول دارید؟ یا شیمیاییه یا مکانیکیه. اگر این کانتکتی که این بین دارن وقتی حرکت میکنه باعث میشه loss of material داشته باشیم، یعنی چی؟ یعنی متریال از بین بره. بهش میگن چی؟ به نظرتون؟ ویر. سایش. سایش یعنی چی؟ وقتی متریال از بین میره بر اساس حرکت. پس 2 تا جسم وقتی کانتکت دارن یا فیزیکی یا شیمیایی به هم وصلن. اگه حرکت بدین موومنت و باعث بشه loss of material یعنی متریال از بین بره بهش میگن ویر. خود ویر 4 نوع دوستان. اولین ویر شیمیایی مکانیکیه. گوش کن. اینو من میذارم 1، اینو میذارم 2. 2ش بیشتره، بزرگ مینویسم ولی یادت باشه 1 هم هست. بهش میگن اجرسیو یعنی چسبندگی. یعنی چی؟ اجرسیو چه ربطی داشت؟ ویر چیه؟ ویر چیه؟ CLC تمام بزن. ویر یعنی ماده از بین بره. ها؟ اجرسیو یعنی از بر اساس شیمیایی اینا اینقدر به هم چسبیدن وقتی حرکت میدی اینا که به هم چسبیده یا پایینیه بگیره یا بالایی همو بگیره loss of material رخ میده. loss of material یعنی چی؟ یعنی ویر. بهش میگن اجرسیو ویر. اوکیه؟ بعدی ابریزیو. ابریزیو زمانی هست این فصل بعدی ها نه همش توی فصل واقع میشه. ابریزیو زمانیه که پارتیکلی چیزی اون وسط گیر کنه، یه چیزی اون وسط باشه، یه چرت و پرت باشه و مکانیکی بکنه جسمو. میتونه 2 تا حالت داره. وقتی 2 تا جسم با همه، اگه یه جسم هاردنسش بیشتر از اون یکی باشه چه اتفاقی میفته؟ ما تو طول و ماشین کاری چرا یه چیزی میگیرم دستم میزنم میبره؟ چون هاردنس طول من قوی تر از اونه. پس اگر هاردنس تفاوت فاحش کنه لاس آف متریال رخ میده و بهش میگن ابریژیو. همچنین اگر یه سری چیزای ریز بین کانتکت افتاده باشه وقتی فشار میدی اونا هم میتونه بکنه. پس 2 تا حالت داره، یا هاردنس یا پارتیکلای ریز. و در هر صورت میگه ابریزیو و پیورلی مکانیکال. یعنی چی؟ یعنی فقط مکانیکیه. تا اینجا اوکیه؟ توی اسلایدینگ یادت باشه این مهمترین نکته هاست. اسلایدینگ نمیدونم چند درصد زده دارید؟ چند درصدشه؟ خب دیگه میشه 80%. 80% اینه ویر ما. آقا دوباره از اول چی شد؟ لاس آف متریال داریم. میخوایم ببینیم تو کانتکتی همه صحبت کردیم کانتکت باعث از بین رفتن متریال میره. 80%ش به خاطر اجرسیو و ابریزیوه. تا اینجا اوکی دوستان؟ 3 تا چیز دیگه داریم. عذرخواهی میکنم. خب 2 تا دیگه. 2 تا چیز دیگه داریم. این تیکر رو شما بذارید. یه چیزی داریم کروژن. یادتونه؟ ها؟ کروژن چه اتفاقی میفته؟ وقتی رطوبت و حالا آب یا هر چیزی که هست باعث میشد یه قسمتی از متریال لاست میشد بهش میگن کروژیو ویر. و قسمت 4 و مهمتر از همشون اینو من اینجا کروژیو اینجا می نویسم کانتکت فکتیک.
خلاصه آخر اجسیو و ابریزیو اشکالایی میفته و باعث میشه متریال از بین برن. پلاستیک دفورمیشن، الاستیک دفورمیشن، تمام اینا اتفاق میفته. خب ولی ما چجوری جلوشو باید بگیریم؟ 2 تا راه بیشتر نیست. یکی راه اینه که از لوبریکانت استفاده کنیم که نذاریم مکانیکی یا شیمیایی بس باشه. خب یکی راهمونه. راه دوم، پس راه یکمون چیه؟ لوبریکانت. راه دوم کوتینگ. اوکیه؟ پس میخوام یه داشته باشی ذهنیت رو. یک ریل سرفیس رو فهمیدیم، رافنس، ویوینس، همه اینا رو فهمیدیم. تو 2 رزیدوال استرس فهمیدیم چیه. یادتونه؟ و 3 اومدیم خب همه اینا رو گفتیم که چی بشه. که ببینیم 2 تا چیز وقتی کانتکت داشته باشه چه اتفاقی میفته. فهمیدیم همه نیروها رو در آوردیم. حالا که نیروها رو در آوردیم، چرا نیروها رو در می آوردیم؟ می‌خواستیم ببینیم این نیروها کجا باعث میشه ماده کنده بشه. لاس آف متریال رخ بده که ما پروتکت کنیم. درس سرفیس واسه چی اومد؟ واسه پروتکتمون آقای گوبر. این پروتکت 2 نوع. اول اینکه اون لاس آف متریال بهش میگن ویر، 4 تا نوع داره که اینو شما تو پی دی اف 3 میخونی، ابریزیو و پی دی اف 4 میخونی و کانتکت فتیگ رو تو پی دی اف 5. اوکیه؟ واسه اینکه باشون کار کنی لوبریکنت و کوتینگه. 7 و 8 و 9. 7 تینه، 8 تیکه، 9. نه 7 و 8 یکن. تریبولوژیکال مودیفیکیشن. آره. خب الان بهتون میگم چه جوریه داستان. ببینید این قسمت ها کامل اسلایدیه. 7 8 9. یعنی کامل کوتینگ های، روش های متفاوت کوتینگ گذاشته. فقط داره به این، یعنی شما میخوایم شروع کنید بخونید، حالا این کانتکت فتیگ هم یعنی 3 تا هم یه توضیح میدم و دیگه چه، ولی اون 7 و 8 و 9 کامل اومده روش های کوتینگ. پی وی دی و اینا یادتونه سرفیس پی وی دی نگفته بود، ادوانس 1 گفته بود. روش هایی که سرفیس رو اپلای کنید، روش هایی که کوتینگ رو روی سرفیس اپلای کنید، روش های متفاوتی است. روش ها رو اومده گفته و واسه هر کدوم گفته کدوم واسه کدوم ویره. گرفتی چی شد؟ توضیح داده. مثل کلینینگ، روش های کلینینگ که نشستیم چجوری خوندیم با هم. کلید واژه برمی‌داری، واسه خودت می‌نویسی، در میاری واسه کوتینگا، یعنی 7 و 8 و 9. ولی اینجا مهمترین بخش که حالا میخوام بهتون بگم تو ویر، میاد اینجا یه فرمولی داریم V مساوی K ضرب در F تقسیم بر H ضرب در D. فقط بحث اینه که این فرمول واسه هر 3 تا ویر هست. این فرمول ببین K ضرب در F اوکیه تقسیم بر دقیقش H ضرب در D. اینو واسه هر 3 تا هست. این چی میگه؟ V یعنی مقدار ماده‌ای که لاس میشه، از بین میره. اوکیه؟ واسه هر 3 تا هست. این مهمترین فرمولی که باید حفظ باشید. این به 3 تا چیز ربط داره. خیلی ساده است اگه بهش نگاه کنیم. نیرو هرچی بیشتر باشه، بیشتر ماده از بین میره. قبول داری؟ دی چیه؟ دی دیستنس. بذار دقیق بهت بگم که میدونم میخواستم کجاش نوشته که خب آره اسلایدینگ دیستنس. یعنی چه دیستنسی داری میکشی؟ خب هرچی بیشتر باشه بیشتر میره. و هاردنس، ماده‌ای که نمیخوای لاس بشه، هاردنسش بالاتر باشه چی میشه؟ نمیذاره. این اتفاق حالا جلوی اجسیو هست، جلوی ابریزیو هست، جلوی این هست. این فرمول واسه اجسیوه، واسه فرمول ابریزیو و کانتکت فتیگ یه چیزی دیگه اینجا داره. یه چیزی اینجا داره. یه عدد اینجوری داره. خب این بهش میگن یه ثابتیه که یا 0 یا 1. اینو حواستون باشه.
تو ابریزیو، تو اجسیو همونطور که بهتون گفتم فرمول کار خودشو میکنه. 7 دقیقه دارم میخونم. PDF 14 میگه دو تا بر حسب چسبیدگی که بینشونه ممکنه یک کدوم اون یکی رو بلند کنه. چسبیدگی متریال لاست بشه. میره جلو و صفحه 18 داره خدمت شما میگه که وقتی سرعت کم باشه، پرشر زیاد باشه، خودتون حساب کنید چه اتفاق میفته. این چیزی نیست که تو بخوای حفظ کنی. کاریه که داره میگه که متریال داری از بین میری. متریال داری یعنی فقط داره اینو میگه بهت. یعنی چیز خاصی نداره. ولی و فقط یه چیزی داره که حواستون باشه. اون وسط بین کانتکت بخاطر که کلا با اکسیژن در حال کاریم، اگر سرعتمون کم باشه فرصت میکنه با اکسیژن ماده ما چی بده؟ واکنش بده و اکساید تولید میکنه. ماده که رو هم اجسیو چی بود؟ کمیستری بود، کمیکال. واسه از اول تا آخر گفتم یعنی همینه کل راش. از اول F فریکشن، بعد دو تا کانتکت، کمیکال مکینال، میری تا جلو. کمیکال اجسیو، دو تا ماده هرچی بیشتر به هم افینیتی بهش میگن، تمایل داشته باشن، بیشتر هم دیگه رو میکنن یا بدتره. پس استیل بدتره تا یه چیز دیگه. متال بدتر از متال پلیمره. حالا صبر کن، وقتی اکسید رخ میده، اکسید چیه؟ متال یا سرامیک یا پلیمره به نظرتون؟ سرامیکه. اکسید داره، سرامیک. من خودم اینو نمیدونستم. خدا سر شده من اینو تا یه ماه پیش نمیدونستم. یعنی اصلا نیست. اکسید حواستون باشه. اکساید TiO2 یا اکساید تیتانیومه. پروسکایت. حالا مهم نیست. سرامیک حواستون باشه. پس میشه چی؟ اون وسط متال بوده. سرامیک میاد رو چی میشه؟ پس یعنی ویر به این لایه میگن تریبولایر، ترایبولایر. این هر کاری کنید بخونید، توضیح راجبش درست نمیتونه بده، ولی منظورش اینه، هی داره بهت میگه که باعث میشه. و حواست هم باشه چه اتفاقی میفته لاست میده، متریال لاست میده. متاله. آره متالی که واسمون مهمه. چون با هوا اگه سرعت کم باشه، سرعت اگه زیاد باشه، گفتم اینجا نوشته یعنی باید بخونی. سرعت زیاد باشه چی میشه؟ یعنی میگم حفظی نکن، همینجوری بخون. سرعت زیاد شه هی داره اکسایدا رو، آفرین ما فهمیدیمش. ولی وقتی آدم بخواد حفظ کنه نمیخونه. حالا این چقدر بد میشه؟ متریال لاست میشه. اگه خیلی دیگه لاست بشه میره به سمت گالینگ اسمش. اگه بدتر شه بهش میگن سیزره که یه شکل کشیده. مادریت اجسیو بعد میشه سیور. یادت باشه مادریت یعنی یا ببین MILD یا MODERATE یا سیویر SEVER. این دوتا رو حواست باشه. سیویر میشه شدید، اون دوتا قبلی مادریت، خب که مادریت بیشتر اومده میشه متوسط. اول متوسط شروع میشه میره سنگین میشه. پس مادریت اول رخ میده. مادریت یعنی یکم کنده میشه، یکم میره سخت‌تر میشه گالینگ و بدتر میشه سیزر. خودش یه عکس کشیده. و حتی یه چیز دیگه هم داریم به نام فریتینگ. چه اتفاقی میفته وقتی خب هی داره اینا متریال لاس میشه؟ حواستون باشه چی میاد روی سطح؟ دبریز، چیپای ریز میاد. حواستون باشه همین چیپا اون وسط برش ممکنه اتفاق بیفته. یه روشی به نام فریتینگ. یعنی فقط تو بدون اینا چیه، اسما رو بدون. و حالا وارد ترایبو لایرها میشه. هیچ چیز خاصی، 8 صفحه هیچ چیز خاصی نگفته. فقط مهمترین قسمت، آقا ما اجسیو ویر پروتکشن چه کارایی کنیم؟ اومده 3 تا روش گفته. این روش‌ها این بالا رو می‌بینی؟ یه روش همین پایین گفتم کوتینگ و لوبریکانت ما استفاده می‌کنیم. اینجا اومده 3 تا روش گفته. گفته 1، حواست باشه از متریالی استفاده کنی که لو تروبولوژیکال افینیتی، یعنی همون کم باشه چه شیمیشون، افینیتیشون. 2، when high surface finish، خیلی های سرفیس فینیش باشه، کمتر چیزی باشه که یعنی فینیش باشه، فینیشینگ باشه. 3، appropriate surface coating استفاده کن. اوکیه؟ و
وارد فصل 4 همون ابریزیو که توضیح دادم بهت همین بود. ابریزیو چی بود؟ مکانیکیه، یا به خاطر ببین ویر کلا لاس متریاله، اجسیو زمانی که کمیکالی به هم میچسبه، ابریزیو زمانی که یا هاردنس دوتا متریال خیلی متفاوته، یک کدوم اون یکی رو میبره، یا یه سری چیزای ریز افتاده بینشون، اونا میبره. اون چیزای ریز از کجا اومده؟ یا از بیرون اومده، یا اینو خیلی گوش کن، یا ممکنه از اجسیو اومده باشه. اجسیو گفتم دبری ممکنه تولید کنه، دبری چیپ میتونه اون بین بیفته گیر کنه. پس حواست باشه. و این و مهمترین قسمت، وقتی وارد ابریزیو شدید 2 تا حالت داره ابریزیو. متریال لاس میشه. چه شکلی لاس میشه متریال؟ چی جوری کنده میشه؟ ببین اینش اینجا کل درس 3 تا پی دی اف فقط واسه اینه که بگی کنده شدنش چه شکلیه. اجسیو گفتیم یا ممکنه یک کدوم اون یکی رو بکنه یا این بکنه، یه چیزای دبری بده و یه چیزی به نام گالینگ و سیزر و فرتینگ. اینا خوش گالینگ خط میفته، سیزر خط عمقیه. اینه میخوام بگم از بیرون ببینی چی داری میخونی، چون 10 تا کانسپته، اگه بخوای 10 تا بدون ترتیب بخونی که نمیفهمی، یادت میره، بدون داره کم میشه. حالا تو اینجا 2 نوع داره، اسمش میکرو فتیک نوشته ولی میکرو رافینگ بود، اجازه بده. میکرو پلافینگ، میکرو کاتینگ. مادت اگر داکتایل باشه بهش میگم، اتفاقی که روش میفته به خاطر ابریزیو میگم میکرو پلافینگ. اگر بریتل یعنی شکننده باشه، شکننده کاتینگ، میکرو کاتینگ. چه اتفاقی میفته؟ تو جفت حالت سرفیس دمیج میبینه، ولی تو یک کدوم، تو داکتایل ویر نداری، یعنی لاس آف متریال نداری، ولی تو بریتله داری. برگردیم به اینجا. این هنوز هم جواب میده. این نه تنها برای اجسیو میگفت که مقدار ماده‌ای که خراب میشد به این 3 تا چیز ربط داره، تو ابریزیو هم همینه، یعنی به هاردنسشون، به نیرویی که وارد میشه، به دیستانسی که کشیده میشه. ولی یه همچین چیزی داره. این میگه اگر مادت داکتایل باشه 0 این عدد، اگه بریتل باشه 1. چرا این کارو میکنه؟ که اگر داکتایل باشه 0 میشه، 0 در ضرب در کل میشه چند؟ یعنی ما لاست متریال تموم شد. بعدن هم کلا میگم اومده گفته خیلی چیزا ربط داره، اندازه اون ماده ها ربط داره، هرچی ماده بهش میگم مثل گلاس فایبرها بیشتر از سیلیکون رو تاثیر داره. یعنی چیز خاصی نگفته که مکانیسماش هم که میگم 3 تا مکانیسم که گفتم، همین پلافینگ و اون کاتینگ رو اومده دیتیل گفته که چرا لاست نمیشه. و خدمت شما عرض کنم یه چیز هم به نام اروژیو داریم. اروژیو که زیر مجموعه اینه. اروژیو زمانیه که دوستان این زیر مجموعه میشه. اروژیو ور زمانی هست که اون پارتیکل‌های کوچیک حاوی یه فلوید یا هوا یا مایع همراهشون داشته باشن و بقیهش کلاً مثاله هلیکوپتر که هوا میزنه، یعنی چیز خاصی به قول معروف نداریم. و کانتکت فتیک که دقیقاً این لوبریکنت و اینا رو تمامشو توضیحشو خدمتتون دادم. لوبریکنت هاست که فقط کانتکت فتیک و یه چیز دوباره بهتون بگم که چه فرقی داره. آقا ما اجسیو ور داشتیم، ابریزیو ور داشتیم، از این تیکه دیگه یعنی به قول معروف چون الان می‌خوایم فینیشش کنیم، کانتکت داشتیم، به هم فشار می آورد، مکانیکلی یا کمیکال به هم یه سری وصلن دیگه، باعث میشد اگه حرکت کنه لاس متریال داشت. بهش میگفتن ویر. این ویر 4 نوع: اجسیو، ابریزیو، کانتکت فتیگ. اجسیو کمیکالی و مکانیکی، بیشتر کمیکالیه. خب چه کارایی باید کنیم؟ یا از هم دورش کنیم. ابریزیو مکانیکیه. حواست باشه مثلا رافنس، اگه این سوال شاید ننوشه ولی حواست باشه رافنس روی ابریزیو
تاثیر داره یا روی اجزیف؟ یکم فکر کن. چرا؟ چون رافنس باش زبری، پس مکانیکیه. چی میگین؟ تماشا. خب حالا واسه اینکه این دوتا رو گفتم روش‌های متفاوت داره، یکی از روش‌ها لوبریکنت، یا اینکه اصلا اول میگه اصلا ماده‌هاش تغییر بده، یا ترایبل لایر بده، یعنی سرامیک بیفته اون وسط دور بشه، آقا نیفته اینا کانتکت، کوتینگ بده یا لوبریکنت. ولی لوبریکنت وقتی بشه اینا از بین میره. اوکیه؟ ویری نداریم پس ها. کانتکت فتیگ میگه من هستم. دو تا ماده که با هم فاصله دارند، امواج مکانیکی این به اون میفرسته. این امواج آب بینش، اگه آب بینش آره دیگه. شما وقتی حرکت میکنه، حرکت تو آب، ببین نمیدونم شما فلوید دینامیک و متریالی، چرا ما پلیمری ها رو بدبخت کردن؟ نه شما کجا چی پلیمر بودی؟ نه آره کشف شده تازه وارده 5 سال اومده. آقا این بالا رو که شما حرکت میدی، دو تا جسم مایع، این حرکت میکنه، زیر لایه‌اش حرکت میکنه تو آب، حرکت میکنه تا آخر، پس انرژی به پایین گرفته. چی شد؟ پس انرژی وقتی یه چیز داره حرکت میکنه تو مایع، دقیقاً لوبریکنت دارم میگم، و چه اتفاقی میفته؟ کانتکت و باعث ویر و لاس. فصل 5 کامل اومده راجع به کانتکت فتیگ حرف زده و در آخر همه اینا راجع به اسلایدینگ بود. اسلاید دیدی؟ گفتم تعداد زیادی اینا اسلایده. اومده گفته ممکنه در کنار اسلاید رولینگ هم داشته باشه. اسلایدینگ اند رولینگ. 4 صفحه راجع به اون حرف زده. این فرمول برای همه اجسیف هاست، واسه همه ویر هاست. داره میگه مقداری که ماده از بین میره مرتبط با نیرو، رابطه مستقیم با نیرو و دیستنس داره، و هرچی متریالی که میخوایم از بین نره، هرچی هاردنسش بیشتر باشه یعنی چی؟ یعنی کمتر. اینه. حالا خود این فرمول واسه اجسیوه، ولی واسه این دوتا یه فی داره. این فیه واسه این گذاشتن که بتونی 0 و 1ش کنی. چرا؟ چون اجسیو ربطی به داکتایلی و چیه متریال نداره، ولی ابریزیو به داکتایل بودن ربط داره. که گفتم اگر داکتایل باشه میکروپلافینگ رخ میده، یک مکانیزمیه که لاس متریال نداره. اگه بریتل باشه شکننده است دیگه، ساده است. وقتی دو تا ماده شبیه پلیمر باشن معلومه چیزی نمیشه، ولی شکننده شیشه‌ای باشه رو هم بخوره خورد میشه، از بین میره متریال. با اون میگه میکرو کاتینگ و بنابراین اون 1 میشه. و همونطور که خدمتتون گفتم، پس فصل 1 ببین چیا خوندیم که یادتون اینا رو حتما. فصل 1 ریل سرفیس، فصل 2 رزیدوال استرس، فصل 3 مکانیک کانتکت، خود فصل 3 اجسیویر، همین اجسیو 3 دو تا فصل. فصل 4 ابریزیو، 5 کانتکت فتیگ، 6 اومده یک ریویو کلی داده، کلی عکس گذاشته، هیچ کدوم از این عکس‌ها رو سر کلاس تعریف نکرد، فقط کانکلوژنش رو بخونید. یعنی کلا من 3 صفحه این مهمه سر کلاس. یه صفحه اول اومده همین فرموله رو دوباره گفته که واسه همشه و هیچ چیزی، یعنی واقعا فصل 5 رو چشمی بخون، فصل 6 رو عذر میخوام فقط یه نگاه بنداز، یعنی فقط نگاه کن، هر چی خوندنیه بخون. عکس‌ها آخه هیچ توضیح نداده داداشم. آقا برو، من میگم برو سر، اصلا فکر کن باید بخونی. کجا بخونی؟ جایی نیست. نشوخی میگم نیست، نترس. 7 و 8 و 9 چی هن؟ گفتم دومین کار چیه؟ کوت کنیم دیگه. اینا چیزای خیلی ساده است، یعنی نگرانش نشید. یعنی خب سوال 1 How would you define the adjacency between CA PVD coating and substrate؟ حالا یه چی بگم،
CAPVD توی فصل 9 راجبش صحبت شده. کاتودیکه. PVD کاتودیک که به شما میگه توی 3 تا فصلی که میخوای بخونی دونه دونه میگه که آقا کوتینگ رو با چه نیرویی ما پوشش رو چجوری رو سطح میچسبونیم، شیمیایی، فیزیکی چجوری. این میشه فیزیکال مکانیکال اونجا گفته. بخونی حتما فصل 9 ربطی به این چیزایی که گفته شده نبوده. فیزیکال مکانیکاله. آره نه آره فیزیکال مکانیکال. بله نه PVD نه، این CA روش جدیده. خب بیا سوال example of open question. After defining the difference between a wear mechanism دوستان after تو پورتا after defining the difference between a wear mechanism and the wear process plot the curve for the generic adhesive wear mechanism and describe its stage. Which model can describe the linear stage? Using some schematic describe the formation of wear due to adhesive mechanism between two surfaces during dry sliding. داخل اینجا وقتی شما وارد میشی این فرمول رو میبینی خدمت شما 3 بار اومده رسمش کرده اینو که داره همینو میگه، همین حرفایی که زدم و شما باید بگی آقا وقتی دیستنس زیاد میشه چه اتفاقی میفته؟ متریال بیشتر از بین میره، نیرو بیشتر میشه، هاردنس بیشتر میشه، کمتر میشه. و گفتم 6 اومده همه ویر مکانیسما رو فقط صفحه اول مهمه، یادتونه؟ صفحه اول اومده تمام ویر مکانیسما رو خدمت شما گفته. Q2 describe the non-conformal contact that rise between a ball and the internal ring in a ball bearing static condition. اولین چیز تمام این کانتکت مکانیسمی که صحبت کردیم ازتون خواست. اول نه اینو بکشید جفت همشون یه چیزا. یه چیز خاصی نیست. همشون یه چیزی داره میگه. همشون داره یه چیزی میگه. فقط کانتکت فتیگ فرق داره. غیر از اینه همون کانتکت فتیگ. حالا اینو گوش کن قسمت سال 2. سال 2 این خیلی سال. Describe the non-conformal contact. حالا اینجا نمیشه ring in a ball bearing in a static condition. After drawing the non-conformal contact میگه اسکماتیکالی بکش. یعنی چی؟ یعنی همه این کارهایی که ما کردیم از اول دایرهش کن، بگو این N این Qه، این اتفاق میفته، کامپرشن اتفاق میفته، داره این همین ازت میخواد. plot the trend، گوش کن، plot the trend of mechanical stress developed under the ring surface. همین مکانیکال استرس که زیر سرفیس اتفاق میفته رو درا کن، بکش که مکانیکال استرس کجا زیاد میشه کجا کم میشه. پاکش کردیم یادته؟ Determine where Tmax is located. جان همش استرس اومده یه مثال زده که به قول معروف نگه که کجا رسم. این نقطه مکانیسمی که اینجا گذاشتیم کجا بوده؟ نقطه تماس 2 تا چیز با هم بوده. میتونه بیرینگ باشه، میتونه این یه مثال زده گفته تو این برو رسم کن. خیر نمیتونه، کجاش داره؟ همه جاش کانتکت داره. تو اون دایره رو بکش. متوجه شدی؟ گذاشته نقطه چیو توی اکسامپل ها توی لاین و پوینت عکس واضح گذاشته واسهتون کامل ببینی. ولی مشکلش این نیست که تو لاین بکشی یا چی، فقط میخواد ببینی که میتونی کانتکت مکانیسم بفهمی از اول چی جوریه. یه عکس یک کوچولو چی کرد، یه ترندش رو میتونی بفهمی، بعد میگه تو مکس کجاست.
2 مکس کجاست؟ شما اصلا بنویسید واسه لاین اینجاست، واسه پوینت اونجاست، کل نمره رو میگیری. بعدش در آخر مثلا حالا من اون دیروز رو نفهمیدم. حالا فردا بذاریم دیروز رو بگم. دوستان امیدوارم